सलाम, आदाब, नमस्ते। मैं हूं कैसर रज़ा हुसैनी और आप देख रहे हैं आइए ईरान का एक दीदार मंजर पेश करते हैं। روح پدرم هست. ما یک قصه ای رو نقل کردیم، گفتیم بعد از غذا سر سفره هر کی هستید بگید اللهم بارک لمولانا صاحب الزمان. یادتون از کجا آقایون در نیاوردن؟ امام حسین تشریف آوردن تو باغشون، غلامشون، باغبانشون غذا خورد. نمیدید که امام حسین ایستادن، غذاشو که خورد، سفرهشو جمع کرد، یه نفر آدمو چیشو جمع کرد، دستشو بلند کرد، گفت الحمدلله. بعد گفت اللهم بارک لمولای الحسین، خدایا به اربابم به آقا برکت بده. تشریف آوردن جلو، بلند شد، سلام عرض کرد، جواب فرمودن نهار خوردی؟ گفت بله لطف خدا و برکت شما سر سفره شما. فرمودن بعد از نهار دعایی کردی؟ آقا شکر خدا کرد. نه چیز دیگه هم گفت، خجالت نکشید. چیزی نگفتم، یه چیزی گفتم، من ایستاده بودم شنیدم، تو دعا کردی خدا من برکت کل باغ رو به تو بخشید. به روح پدرم جوان، از وقتی این رو گفتیم فراوان پیام میاد از نقاط مختلف کشور و داخل که آقا ما امتحان کردیم زندگی میکنیم. به قرآن قسم که امشب شب قرآنه، کسی به من پیام داد که ما ماه‌ها و خونمون گوشت نمی‌آمد، حسرت گوشت خوردن گذاشتیم. از وقتی این دعا رو می‌خونیم اینقدر گوشت به ما میرسه، خودمون وضعمون خوب شده که به همسایه هامون هم که فقیدن گوشت میدیم. باور کنیم حجت در پس عهد، باور کنیم لطف دلدار شامل حالمون گردید. همه چیز از ما بزنید، از هر کی ناامید شدید از اون، هر جا موندید به اون